سلام. بلند. این رسید کارت ملیه. تمام ایرانی اینو میشناسن. آره. حالا من ردمر شدم افغانستان 10 روزه اینجا. خدا وکیل نذاشتن من بد بگذره، اصلا احساس قربت نکردم، ولی خب واقعا جای تأسفه که دولت روزی 5000 نفر داره رد مرز میکنه. نمیخوام بشمارم بگم چه پولایی میگیرن تو راه، راهزنی مدرن که به قول معروف یه قلم شهرداری که میارن پایین جیبا رو بگرد فلان بازرسی بدنی بعد 1300 میلادی، واقعا خیلی زشته. اونم برای مقامات ایرانی با 7000 سال قدمت و تمدن تو طرف و قول معروف راهزنی کنی، لختش کنی بعد بفرستیش، بعد تازه میگی ای پس 50 تا تبع ایرانی هم تو افغانیا قاطی شدن رفتن. حالا بالاخره ما برمیگردیم، فردا روزی هم خواهد بود.